اینجا می‌خوایم راجع به آتش‌سوزی‌های اخیر امریکا صحبت کنیم. سلام، من علیم. همه چی از یه خشخش شروع شد. خشخش برگای خشک توی باد. بعدش یه جرقه. بعد تو چند دقیقه آتش مثل یه هیولا تپه‌های کالیفرنیا رو بلعید. خونه‌ها، درخت‌ها، خاطرات بعضی افراد همشون سوختن. برای بعضیا آتش‌سوزی‌های 2025 کالیفرنیا فقط در حد تیتر اخبار نبود، بلکه تو زندگیشون تاثیر داشت. یه شب معمولی تو کالیفرنیا خانواده پیترسون سر شام بود که گوشی‌هاشون شروع کرد به بوق زدن. فوراً تخلیه کنید. بیرون با دیوونه‌وار زوزه می‌کشید. یه نور قرمز وحشتناک آسمون رو روشن کرده بود. وقتی سوار ماشین شدن، خاکستر از آسمون مثل برف شعله‌ور می‌بارید. هزاران نفر اون شب از خونه‌هاشون فرار کردن. تا صبح محله‌ها کاملا خاکستر شد. طبق گزارش مرکز ملی آتش‌سوزی کالیفرنیا 29 نفر جونشون رو از دست دادن و بیش از 16,000 سازه نابود شده. هزینه مالی چی؟ چیزی بین 28 تا 275 میلیارد دلار. یکی از بزرگترین فاجعه‌های تاریخ امریکا. این وسط یه سری دنبال حیوان خونگیشون بودن، یه سری هم داشتن وسایل ضروریشون مثل مدارک شناسایی و اسناد رو جمع می‌کردن که فرار کنن. بعضی هم که اصلا نمی‌دونستن کجا باید برن. آتش مثل یه دیوار دنبالشون میرفت، مثل یه کابوس واقعی. توی آریزونا جیمز مارتینز، آتش‌نشانی که 48 ساعت پشت سر هم کار کرده بود، از شدت خستگی روی زمین افتاد. صورتش سیاه شده بود و بدنش فقط با آدرنالین سر پا مونده بود. دیگه به گرما فکر نمی‌کرد. دوباره طبق گزارش مرکز ملی آتش‌سوزی تا فوریه 2025 5 تا آتش‌سوزی خیلی بزرگ تو آریزونا، کلرادو، فلوریدا، میسیسیپی و نیومکسیکو اتفاق افتاده بود. در مجموع 87,000 جریب زمین سوخته بود. یه عدد خیلی بالاتر از میانگین سالانه. یکی از چالش‌های اصلی مثل همین الان بادهایی بودن که اصلا غیر قابل پیش بینی و کنترل نبودن. یه لحظه آتش‌ها می‌بردن سمت مناطق بی خطر، یه لحظه می‌بردن سمت مناطقی که مسکونی ان. آتش نشانان نه تنها با شعله بلکه با خستگی، فشار روانی و کمبود تجهیزات هم دست و پنجه نرم می‌کردن. ولی دردسرای آتش وقتی آتش خاموش شد تموم نشد. شرکت‌های بیمه تو کالیفرنیا از شدت درخواستای هزینه خسارت دیوونه شده بودن. بیمه FAIR مجبور شد $1 میلیارد دیگه برای جبران خسارت کنار بذاره. هزینه‌های بیمه برای خیلی از مردم سر به فلک کشید و بعضی نمی‌دونستن اصلا میتونن خودشون رو دوباره بسازن یا نه. توی یکی از محله‌های آسیب دیده یه پیرزن که تمام زندگیشو اونجا گذرونده بود با چشمای اشک‌آلود به خرابه‌های خونش نگاه می‌کرد. نمیدونم از کجا شروع کنم. این جمله خیلی از افرادی بود که از اون آتش‌سوزی جون سالم به در برده بودن. روزنامه نیویورک تایمز نوشته که توی ویسکانسین قانونگذاری یه ایده عجیب داشتن. اگر کسی از منطقه‌های آسیب دیده نقل مکان کنه $10,000 اعتبار مالیاتی میگیره. هدفش این بود که نیروی کار ماهر مخصوصا تو حوزه سلامت رو جذب کنه. ولی برای کسایی که خونشون از دست داده بودن این فقط یه تصمیم کاری نبود، تصمیم کاری و مالی، یه تصمیم احساسی بود. با این همه فاجعه بعضی از پروژه‌های مهم مقابله با آتش‌سوزی هم متوقف شده بودن. دولت فدرال بودجه برنامه‌هایی که برای کاهش خطر آتش‌سوزی طراحی شده بود مثل از بین بردن مواد قابل اشتعال و آتش‌های کنترل شده رو قطع کرد. سازمانایی مثل پروژه بازسازی لومکاتسی که زمانی یه نقش حیاتی تو کاهش آتش‌سوزی‌ها داشتن مجبور شدن کارمنداشون رو اخراج کنن. توی یکی از جلسات شهرداری یه مرد با عصبانیت فریاد زد چرا باید هر سال همین کابوس رو ببینیم؟ ما به راه حل‌های واقعی نیاز داریم، نه وعده‌های تو خالی. برای خانواده پیترسون، برای جیمز مارتینز و برای هزاران نفری که خونه‌هاشون از دست دادن، بی‌عملی گزینه نیست. باید یاد بگیرن که چطور با آتش زندگی کنن. دکتر سارا گرین، دانشمند محیط زیست میگه چون این فقط یه فاجعه یه باره نیست، این واقعیت جدید ماست. منظورش اینه چون قرار نیست این اتفاق فقط یه بار بیفته، ما باید یاد بگیریم که چه جوری با این شرایط روبرو بشیم. چجوری با این آتش‌سوزی مقابله کنیم. ولی تو دل این فاجعه امید هم هست. توی آلتادنا آدمایی که همه چیشون از دست دادن دست به دست هم دادن تا دوباره محلشون رو بسازن. آتش‌نشانا هنوز دارن جونشون رو کف دستشون میگیرن چون میدونن که آخرین خط دفاعی ان. دانشمندا هم دارن برای سیاست‌های بهتر اقلیمی تلاش میکنن تا شاید بشه از این فاجعه ها جلوگیری کرد. یه جوان که خونش سوخته بود با لبخند گفت ما یه جامعه هستیم، با هم میسازیمش از نو. فعلا آتش خاموش شده ولی آثارش باقی مونده. تو زمین، تو دل آدمایی که از این فاجعه جون سالم به در بردن. و حالا که دنیا داره گرمتر میشه، یه سوال بزرگ باقی میمونه. ما چطور خودمون رو برای آتش‌سوزی بعدی آماده میکنیم؟ البته ما نه، امریکایی‌ها.
آتش‌سوزی‌های اخیر فقط در حد عدد و ارقام نیستن، بلکه داستان آدمایین که زندگیشون زیر و رو شده. با تغییرات اقلیمی که داره شدت این فاجعه رو بیشتر و بیشتر میکنه، وقتشه که دست به کار بشیم. سیاست‌های قوی‌تر، مدیریت درست‌تر جنگل‌ها و همبستگی مردم تنها راهیه که میتونیم از فاجعه‌های بعدی جلوگیری کنیم. البته بازم ما نه، امریکایی‌ها. چون حتی اگه آتش‌خونه‌ها رو خاکستر کنه، انسانیت همیشه زنده میمونه. ممنون که این ویدیو رو دیدین. من علیم. اگر دوست داشتین لایک و سابسکرایب کنین. اگر هم نکته‌ای دیدین میتونین کامنت بذارین. خداحافظ. راستی برای دوستاتونم بفرستین.